ببخشید. تو یهویی چت میشه؟ همین الان با هم کلی خوش گذراندیم. چرا باز دوباره رفتی تو خودت؟ نه چیزی نیست. مطمئنی چیزی نیست؟ فقط سردرد دارم، یکم خسته شدم. آره معلومه که خسته میشی. وقتی صبح تا شب سر پا توی آشپزخونه آشپزی میکنی خسته میشی دیگه. اصلا استراحت نمیکنی. باید استراحت کنی. دراز بکش. زود باش، پاهاتو درست کن. خیلی خوب. میتونستم تو چشمای خورم تنفر رو ببینم. همه درد و غمات که تموم شده نه؟ اما این لبخند روی صورتت اصلا از صورتت پاک نشده. حاله فقط منو پیدا کرده بودی که بازیم بدی؟ در ضمن چه زندگی شادی داری؟ با پسرموی خارجی عقد کردی، همه درد و غمات همه رو فراموش کردی. به خاطر تو زندگیم نابود شده رفت. دیگه خونه‌ای برای زندگی ندارم. مامانم به خاطر این اتفاق گوشه بیمارستان افتاده و مقصر همه اینا تویی. تو لطفاً منو از اهداف و قصد شوم خورم دور نگه دار. نه تنها منو، بلکه منو همسر رو با هم. من از چشمای خورم میترسم. لطفاً خدا جون، خدای عزیزم، لطفاً. شفق، من چطور بهت بگم؟ چطور بگم که تو کاملا درست میگفتی؟ تو درست میگفتی که با ازدواج کردن با حمزه همه غمام تموم میشن. من چطور بهت بگم؟ تو درست میگفتی. من خیلی خوشحالم و حمزه هم آدم خوبیه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.